ز هندوکش آغاز می شد همی و کهدامنان باز می شد همی. وزان روزگاری روان گشته بود که چرخ از زلالش جوان گشته بود. زمین را نمانند او گوشه‌ای، فلک را نه امکان او توشه‌ای. شکوه از بر و دوشش انگیخته، شهامت به بالاش آویخته. مقام شهیدان خون جامه‌ای، مقر دلیران شهنامه‌ای. دیار اساطیری عشق و جنگ، مزار بزرگان ناموس و ننگ. و کچکن مسما شده نیک نام، پرآوازه تا چین و تا روم و شام. پلنگان افسانه‌ای مردمش، سکندر چه دارا و رستم گمش. و فرهنگ فردوسی و مولوی، به ایجاز شاهنامه و مثنوی. نه مردی هماورد مردان آن، نه کوهی هماوای گردان آن. زر و سیم بر سینه اندوخته، قبای زمرد به تن دوخته. ز خورشید و شمشیر بگداخته، علم بر فراز سر افراخته. پر و بال جبریل آیینش، سرود اهورا سر و سینش. قضا رفته بود و در آن مرز و بوم، جهنم به پا کرد آشوب شوم. چنان که نفسهای مکروه را، دمانید مرسنگ و مرکوه را. فرستاد آن سو یکی اژدها، گرسنه به جان و تن آن ولا. چنان اژدهایی که از سر بدم، دهان بود و غارتگری یال و سم. نه سیرابیش بود از خون خلق، نه رحمش بر حال محزون خلق. انان سوی کچکن کشید اژدها، بر و دوش آفت سر و پا بلا. چنان قصد کرد اژدهای پلید، که سازد همه دره را ناپدید. مگر دره را پهلوان زاده بود، قلندر پسر سرو آزاده بود. که از هیبتش مار موری شده، که از همتش شهر گوری شده. وطن پیل و با بازوان آهنین، به ایمان فلک را صلابت زمین. خداوند شمشیر و گرز و کمر، خداوند میدان و جنگ و هنر. فرا خواند مادر برا نزد خویش، کشانید پهلوش نزدیک بیش. ببستش کمر راز جنگش بگفت، سخن زین هنر رنگ رنگش بگفت. بگفتش که ای تاج فخر سرم، برو دست خالی نیایی برم. برو خصم آباییت را ببین، بمگذار از او نقش پا بر زمین. برو تا که شمشیر داران راد، به نیکیت فردا بیارند یاد. تو را بهر این روز زاییدم، برای چنین عرصه بگزیدم. جوان با فلاخن کمر بست و رفت، سوی اژدهای سراپا شگفت. همین مرد را اژدها تا بدید، تکانی به خود خورد و رنگش برید. چنان هیبت آلود می آمدش، که پنداشتی می آشامدش. غرور که و خشم آباییش، بیرون می زد از چشم غوغاییش. بخواند از جبینش حدیث نبرد، بدیدش تناور از او بیم کرد. سر راه رستم پسر دام چید، خیالی بزد خام و راهی گزید. که اول برنگ بدام آردش، سپس خوار و زارش کند بکشدش. چه با حیله ها زخم کاری خورد، دم تیغ نیرنگ خوشتر برد. که نامردها بیش از این کردند، بدین شیوه بسیار کین کردند. یل از دور شمشیر بیرون کشید، زبان عدالت پی خون کشید. بگفتا به شمشیر که یار من، حدیث شب و روز دشوار من. بیرونت بیاوردم تا که داد، نگردد گم از عالم و کم مباد. بیرونت بیاوردم تا ز حق، مگر تیره رایان بگیرد سبق. بیرونت بیاوردم تا به جای، طریقی کنم راست از عقل و رای. بیرونت بیاوردم تا خدا، به هنگام گردد مرا رهنما.
مرا نیست چشم تماشایی، دل بیغم و خاطر آرایی، که نابود گردد دهم در رهم، که آتش فتد بر سرم در رهم. بناگه با حیله‌اش اژدها، برآمد سر راه یل از دغا. صدا زد به یل اژدهای زبون، که تدبیر بهتر شود رهنمون. بیا تا برایت امانی دهم، به آیندگانت زمانی دهم. خریدار گردم همه کچکنت، ده و دبه و قلعه و مسکنت. بگو قیمت کچکن خویش را، بگو بیع این گوهر خوشبها. دهت را بگو خانه‌ات را بگو، بگو قیمت دره را مو به مو. سر و پات را سیم و زر می کنم، تو را شاه این بوم و بر می کنم. چه می خواهی از زندگی جز شکوه، و آن هم از این سنگزاران و کوه؟ چه با توت و تلخان به سر می بری، غم دره شاخک به جان می خری؟ وگرنه ستانیم آن را به زور، امان به که خود می نیایی به گور. وگرنه ز چنگال ما هیچ کس، نیارد برآوردن یک نفس. بیندیش از ضرب بازوی من، میامیز با آتش خوی من. یلش گفت که این دره را سنگ و خاک، به خونم بود نسبت سخت پاک. ز هر که نقش گزینی منم، به هر صخره جلوه بینی منم. منم که روانم برگ‌های ده، منم که تو بینی سر و پای ده. درخت بلوط و خدنگش منم، همه گرگ و شیر و پلنگش منم. عقاب سر دره و من یکیست، در اینجا سر گردش و تن یکیست. اگر گرگ بینی وگر روبهش، به یک آب خور می فراید رهش. خودم کچکن خویشم و دره‌اش، خودم کوه کچکن خودم ذره‌اش. نه تنها بیان من است این چنین، درختان این دره گوید همین. نیم من دکاندار کاشانم، نیم من فروشنده خانم. امان به که ره چپ کنی زین وطن، وگرنه سلامت نبینی ز من. دل اژدها را خشونت کفاند، برایش توان و تحمل نماند. پی کشتن یل تپیدن گرفت، سری حمله و سر بریدن گرفت. یلی نامور خواند یا مام کوه، همانم بده زین گزندش شکوه. همین گفت و از جا پرید و بزد، به شمشیر بر فرق آن زاد بد. دو نیمش نمود و دو قاشش فگند، خمش کردش از قصه چون و چند. بله راد مردان چنین کردند، چنین با فرومایکین کردند. خدا کم نسازد یلی را که او، نمی افگند جان به چنگ عدو. خدا کم نسازد یکی تار موی، از آن کس که محفوظش است آبروی. جهان باد و مردان داداورش، خداوندگاران شان و فرش.